سلام به همه دوستان عزیزم. امیدوارم هر کجا هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت و حال دلتون خوب باشه. بازم مثل همیشه با یک پیاده روی در خدمتتون هستم. عزیزان، اومدیم بازار تهران، خیابون 15 خرداد، از همون قسمتی که متروی 15 خرداد شروع میشه تا ورودی بازار سنتی یا همون بازار قدیمی تهران. از این قسمت یه ویدیویی پیاده‌روی شبانه تهیه کردیم که امیدوارم ببینید و خوشتون بیاد. اینم بگم یکی از شلوغ‌ترین خیابونای تهران و بازار تهران این خیابونه، یعنی خیابون 15 خرداد. عزیزان، اگه یه روزی پاتون به این برخورد، مطمئن باشید که جنسایی که اینجا می‌خرید نصف قیمت بازارهای خودتون، یعنی مغازه‌هایی که ازش میرید جنس می‌خرید. حالا چرا ارزون وسایلاشون؟ برای اینکه بیشتر مغازه‌هایی که اینجا هستش خودشون تولید کننده هستن و بیشتر عمده فروشن. حالا خورده هم تو مغازه‌هاشون می‌فروشن. اگه موافق باشید بریم این پیاده روی شبانه رو با هم ببینیم. عزیزای دلم، اگه از این سبک ویدیوهایی که براتون میذاریم تو کانالمون خوشتون میاد، ممنون میشیم که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید. با توجه به محدودیت‌ها و شرایطی که کشورمون داره، ویدیو گرفتن و فیلم برداری در محیطی که مردم در اون هستن واقعا سخت و ممنونیم که از کانالمون حمایت میکنید. خوشحال میشیم که نظرات خودتون رو در مورد این ویدیو برامون ارسال کنید. نظرات شما باعث میشه ما بتونیم ایرادات خودمون رو برطرف بکنیم و ویدیوهای زیباتر و جذابتری رو براتون تهیه کنیم. حالا بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم.